بازم سلام، بازم درود. این ملت کجا داریم میریم به سرنوشتمون و کجا هستیم؟ عجب دنیایی شده. نمی‌دونیم اسممون رو درختی بنویسیم و پارو سنگی بذاریم که چنین نامردیایی در زندگی ما بیاد و ایرانمون در منجلاب قرار بگیریم. چی بودیم و چی شدیم؟ کی بودیم و کی هستیم؟ عجب دنیای ما نفساییه، عجب دنیای بیغیرت. نمیدونم چی بگم، واقعا عجب روزگاریه. واقعا دیگه نمیشه توقع کرد. برادر به خواهر فشار میاره، خواهر به برادر، اصلا انگیزه ها ناجوره. این رژیم فرهنگ و اصالت مملکت ما رو از بین برده. جز خونخواری و اعدام و دم و تشکیلات چیزی لذت نمیبره. ولی نمیدونه دنیای دیگه چه عشقی دارن میکنن، چه صفایی میکنن. تلویزیون ها چه برنامه هایی میذارن، مردم همه سرگرمن. ولی ملت ما منتظر کی ادا میشه کی نمیشه. آینده ایران نبایستی این باشه که چون حالا ما گذر کردیم از یک حکومت مذهبی باز اصولا با مذهب ستیز کرد. نه، اولا مذهبی امر خصوصی است، به کسی ربط نداره چه کسی چه باوری داره. ما نبایستی در آینده ایران به خودمون این اجازه رو بدیم که از بغل دستیم بپرسیم که تو باورت چیه، به من مربوط نیست. و بعد میبینیم همه خاک تو سر و گل میمالن رو سرشون و خودشون رو میمالن رو گل را میرن. خب نفه بینیم در این زمان این کارا اصلا مرگه. این کارا در خاک تو سریه. آوروی ماها رو داریم میبریم. چه کثافت کاریه که میکنیم؟ از این طرف هم داریم میبینیم جنگ چین، روسیه و انگلیس به پا و خواسته و گروه هاشون رو میخوان سر کار بیارن. ولی نمیدونم این رژیم نه لاریجانی دیگه میشناسه و نه شمخانی ها رو میشناسه و نه قالیباف ها رو میشناسه و نه ایکس نه ایره. به هیچ وجه قادم نیستن. من قبلا هم بهتون گفتم که کاوه یه قدرتی داره، موساد یه قدرتی داره، اینتلیجنس سرویس انگلیس یه قدرت داره، پنتاگون یه قدرت داره، چین یه قدرت. اینا سر قدرت می جنگن ملت ما بدبخت و اینا آدم های اونان. خامنه اینا آدم های کی هم روسیه هم لاریجانی ماریجانی ها همه مال چین هم. و بقیه مال انگلیس و گفت زهرمار. فقط این وسط ملت فنا شده و این شانس بزرگی که ما داریم برای ایران آزاد، ایرانی متحد، آن هم شاهزاده رضا پهلوی ماست که در مقابل ظلم و ستم
و با عشق به وطن سرجیانه ایران رو دوباره پس بگیره. براو ای مرد. و پرنسس یاسمین همینطور. چه حرکت هایی و چه گفتارهای زیبایی میکنن واقعا دم همه شون گرم. چی میشه گفت؟ باز دلمون خوشه ما یه شاهزاده داریم، ما یه پرنسس یاسمین. امیده یک ملت اگر فکر کنید 85 میلیون جمعیت فقط داره داد میزنه شاهزاده برگرد، چه کردیت بزرگیه. و برای همین ابرقدرت هایی که قدرت خودشون از دست دادن چون دیگه قادر نیستن جلو ملت رو بگیرن، اینجا سرنوشت تغییر خواهد کرد و ما هممون 100% امیدواریم که این سرنوشت تغییر خواهد کرد و هممون به خونه هامون برمیگردیم و زمین خاک ایران رو بو کنیم. من دختر بچه رو دیدم که آذریه و واقعا چه رقص لزگی میکنه، یاد کودکی گوگوش میافتم که گوگوش اون موقع رقصای لزگی میکرد با پدرش و عموش. و این هنرمند همیشه رو صحنه بوده، چه با رقص بوده چه با کمدین بازی بوده، چه شروع میکنه به آواز خوندن. این اسطوره ما همیشه جاویدان خواهد بود به خاطر که با تاریخ زمانه ملت بزرگ شده. اون موقع میگفتن در دامن مردم بزرگ شده و عشق به ملت داره. حالا کاری نداریم در چه شرایطی هست چی نیست، فقط خدا کنه از شر این توده‌ای ها بیاد بیرون و سلامتیش و زندگی سالمی خدا بهش بده. این بی آرزو منه. همین. من میدونم ملت هم همینطور. در هر صورت این خاطراته و یادم یاد چطوری با قدرت رو صحنه میامه هنرنمایی میکرد و چطوری با رقیبایی که بزرگتری خواننده امریکایی و اروپایی بودن ایستادگی میکرد و پیروز میشد. باری من از خداوند میخوام که این اسطوره سلامت و موفق باشه و زندگی آرومی داشته باشه. دومی که الان میبینیم خواننده های بزرگی همه جوان ولی با صدا و با قدرت و زیبایی، چه مرد چه پسر. به چشم من، به چشم من تو کویی پر غروری، بینی یا زیبا شکوهی، طعم بارون بوی دریا رنگ کوهی، تو همون آجه غریب قله هایی، تو دلت فریادم و بی صدا
داریم پیدا میکنیم. و چقدر خوبه که ام جی یل ما دونه دونه داره اینا رو پیدا میکنن و ام جی گل به زودی معرفی خواهد کرد. و از این طرف هم خدا رو شکر میبینیم که این جنگ ناجور فلسطین و اسرائیل داره به پایان میرسه و سولا آرامش به وجود میاد و اولمپیک آف ده موزیک که من خیلی زود در میدرخشه و سولا بهتر تو دنیا میاره توسط موزیک. این موزیکه که جای توپ و تانگو بگیره، جای اتمو بگیره، عشق به مردم بیاره بده و زندگی بده. مردم انرژی میگیرن، مردم به کارشون قوی تر روش میرن و مسلط در زندگی هم. آخ خدا چه روزی میشه که ایران ما توسط موزیک بدرخش. و من مطمئنم اسطوره های جوان به موفقیت های زیادی خواهند رسید، بدون اینکه محمود قربانی پشتشونه، یعنی ام جی ال انترتینمنت اینجاست. بدونید ما چی میگیم و انشاءالله روزای خوبی رو برای سرزمینم آرزو میکنم. زنده باد شاهزاده پهلوی و پرنسس یاسمین، جاوید باد پرچم شیر و خورشید من.